خب سلام دوستای عزیز به چنل انگلیش پشتو ژورنال خوش آمدید. در چنل ما با دو زبان شما را انگلیسی کاربردی و پشتون کاربردی را یاد میدیم. انگلیسی و پشتو. خب دوستای امروز روز برفی بود. به مناسبت روز برفی کسی معلوم ممتازت بیرون اندون تمام برفه. یک جمله برفی برای شما پیدا کردم که تا آخر از این ویدیو همراه ما باشید. چنل لایک سابسکرایب کنید ازتون نره. خب جمله که ما برای شما آماده کردیم جمله خفن برفی مثل کچ چی مانم داد؟ گرفتن، جذب کردن. به انگلیسی میشه کچ. برف در انگلیسی چی میگه؟ برف در انگلیسی میگه snow. کچ در snow برف رو بگیر. کچ جوی یعنی خوشحالی رو بگیر. برف رو بگیر، خوشحالی رو بگیر. یعنی وقتی که برف میاره خوشحالی رو همراه خود میاره. خب میتونیم در مورد پشتو چی رقم بگیم؟ پشتو برف میشه واوره گرفتنم ونیسه. واوره ونیسه خوشحالی ونیسه. خوشحالی ونیسه. برف رو بگیر، خوشحالی رو بگیر. خب دوستای عزیز اگر ویدیو ما خوشتون اومد حتما چنل سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک و همچنین کامنت برفی به دو زبان انگلیسی و پشتو برای ما بانید. تا ویدیو دیگه خدایا رو نگهدارتان.